ببخشید. خب تمام پارس خود رو میپرسن. خب من نمیدونم مدیر عامل یا مدیر دارم. شما رو چه کاری کردین؟ من مهمان بودم. کوتا در حد احسان. خب در مورد مرحله صادراتیتون بگینم. آیت مستقل شد. من هم نمونه همین بپرسم. هنوز مستقل نشد آقای تیموری. مستقل. مستقله؟ پس اینکه مستقل شما چرا به عنوان مدیر عامل اومدین مصاحبه سخنرانی کردین؟ خب الان سهند شما داره اینجا تولید میشه. آیه یک سوال کوتاه فقط. به همه دوستاتون بگید. پاسپورت شرکت خوبه. یه شرکت با کیفیت پاسپورت. نگاه کنید. حتی زمانی که شما خبرنگارا خوب میدونید. زمانی که اینجا ال90 تولید میکرد. رقیب ما هم ال90 توی رقیب ما هم تولید میشه. بله. قیمت پاسپورت چجوری؟ گرون‌تر بود تو بازار. آیه تیموری فقط یک سال، آیه تیموری یک سال، در مورد این محصول زوتی که میخواین تولید کنین چرا با موتور 1.5 لیتری 144 اسب بخاری؟ این چون این موتوریه که توی چین تولیدش متوقف شده، الان چرا ما باید محصول تولید کنیم که موتورش توی چین متوقف شده؟ آیه پارس خود جواب شما جواب ندینی؟ نه من جواب دارم. خب بگیم بذار بس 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 من نمیشه بشه. خودشون میخوان توضیح بدن. بالاخره من گیرم. خب آقای تیموری بفرمایید. بذار من یه توضیح بدم برای موتورها. بسم الله الرحمن الرحیم. ببین موتورها وقتی میگی 1.5 لیتری معنیش این نیست که همون 1.5 لیتری من توی کویک میذارم. نسل موتورها عوض شده. وقتی شما 1.5 لیتر رو میکنی تنفس طبیعی یعنی چی؟ یعنی هوا وارد سوخت میکنی، سوخت پاکی میدی، قدرت بالا. شما همین قدرت موتور رو نگاه کن، 1.5 نیست. این نکته اول. چرا دنیا به سمت تکنولوژی خود موتورهای در واقع 1.5 لیتری رفته و با توربو؟ به خاطر اینکه خودرو 90% در شهرها حالت 1.5ش مصرف میشه. خب ببینید شما الان اینجا یه موتور 1.5 دارین 144 اسب با گیربکس سی وی تی، خب ماشین کند میشه نمیشه؟ این قضاوتی که شما میکنید یه بار ماشین رو سوار شی. ببین برای اینکه میدونید قضاوت بدون استفاده خوب نیست، از ذهنم قضاوت میکنه. استاندارد آلایندگی خودشه. نه یه لحظه صبر کن، من به شما پیشنهاد میدم هر موقع میخوای قضاوت بکنی در مورد چیزی اول از اون شناخت پیدا کن. یک بار بیا این خودرو رو سوار شو، از تهران برو مشهد، برو پیش امام رضا یه زیارت کن، برگرد. خب ماشین رو نمیدن که تست کنی. چرا ما به شما میدیم؟ برای اینکه قضاوت. من 10 دفعه به روابط عمومی شما زنگ زدم که ماشین بده، ماشین نداده. باید به روابط ما زنگ نزنی، به پارس خود رو زنگ بزنی. ماشین مال پارس خود رو یعنی اشتباه زنگ میزنی. آخه ماشینه سایپا رو هم نمیدن ما تست. نه نه شما الان زوتری قضاوت کردی دیگه. قبلا شاهین هم قضاوت کرده بودیم ندادن تست کنیم. خب باید بهتون بدن دیگه، اشتباه نکنید. ما الان دنبال شاهینیم با موتور 1.5 لیتری که قراره 16 اسب باشه. نه اون 1.6ه. 1.6ه دیگه. 1.6ه 16 سوپاپ همون EC5. آره آفرین. بهمون بدین تست کنیم. ما استقبال می‌کنیم. مشکلی نداره. باید ما یه برنامه‌ریزی کنیم. خبرنگارا زمانی میتونن در مورد خودرو قضاوت بکنن. داشتم موتورها رو میگفتم. پس ما تنفس طبیعی داریم. یه نسل بعدش اومده. موتورها شدن GDI. قدرت توان اینا فرق میکنه. بعد یه جلسه من و شما بشینیم. خب چرا تزریق مستقیم اینو نیوردین؟ یه جلسه بعد بشینیم در مورد موتور با هم صحبت کنیم. خب بذارین من استقبال میکنم. باشه. آخه الان شما میرین دیگه پیداتون نمیشه، در رابطه هم نمیتونین پیدا. جلسه میذارم، جلسه میذارم. من مالی ماشین سوار. خداحافظ. خب اینی که دارین میبینید محصول جدید پارس خودرو زوتی DL5، خودرویی با موتور 1.5 لیتری که دیگه تو چین این موتور تولید نمیشه. 144 اسب بخار قدرت داره و وزنش هم 1.4 تونه. یکم از چینی های دیگه اوضاعش بهتره چون بقیه 1.5 من این 1.4 ولی بازم به نظرم میتونست موتور قوی تری روی خودرو نصب بشه. و نکته دیگه که به نظر من چندان جالب نیست استفاده از گیربکس سی وی تی. موتور قوی نیست، گیربکس هم سی وی تی تاخیر نمیدونم، بعد منتظر شد و دید چی هست داستان. این هم داخل خودرو هستش. خب خدا رو شکر در باز کردم، زیاد بوی بد نیومد. حداقل میتونم بگم کیفیتش احتمالاً متوسطه. اینجا شما دارین گودری ها رو میبینین،
فرمون خودرو طراحی داخلی بدی راستش نداره. بعد ببینیم با چه قیمتی قرار عرضه بشه. این خودرو تو همه چی متوسطه، طراحی داخلی، طراحی بیرونی، موتور و گیربوکس، و بعد وایسیم ببینیم کیفیتش به کدوم سمت میره و قیمتش. البته یه چیز رو مخ تو این خودرو این رینگ های 17 اینچیه، واقعا به اندازه خودرو نمیاد. ابعاد خودرو تقریبا اندازه پژو 2008 است، تو همون کلاسه تقریبا ابعادش با ریرا یکیه. و حالا فکر کنید این خودرو رو اگه با ریرا مقایسه کنیم، موتور ریرا از این قوی تر خواهد بود. اون دو کلاجه است، این سی بی تیه. البته مدیر عامل سایپا گفتش که نمونه هیبریدیش هم قرار عرضه بشه، بعد وایسیم و نگاه کنیم. ولی اگه بخوایم با ریرا اینو الان مقایسه کنیم، در نظر بگیرین که ریرا یه موتور 160 اسب بخاری داره، گشتاور موتور 240 نیوتن متره، تو این 215. خب قدرت موتور اینجا 144، اونجا 160. اونجا گیربکس دو کلاجه داریم، اینجا گیربکس سی بی تی داریم. و البته باید ببینیم که ریرا رو میخوان با چه کیفیتی تولید کنن، و طبق معمول از اون درس ها خبری هست توی ریرا یا نه. ببین درس ها توی این ماشین الان چیزی که اینجا اووردن بد نیست. ببینم دست، ببینید خوبه. یه ذره ببینیم بدنش چجوریه، کیفیتش خب. جنس ورق هم بد نیست، یه کمی البته به نظرم همچنان ورق مشکل داره. حالا اینجا هم فشار میدم ببینید چه اتفاقی میفته. البته بریم اینجا که دوستان درش باز نیست. جنس بدنم میتونم بگم متوسطه. اون داستان بدن تارا رو حداقل توی این خودرو نداریم. باید صبر کرد و دید این خودرو رو با چه قیمتی وارد بازار میکنن. ولی خب باز جای تاسف داره که پارس خودرو از محصولات آمریکایی، از جیپ و بعد از نیسان و ماکسیما رسیده به زوتی.